سلام علیکم خانوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. آفرین. حالتون چطوره؟ الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. اسمتون چیه؟ إنا أعطيناك الكوثر. الله. خب پس کوثر خانوم مهمون ماست. تا اینجاشو فهمیدیم. إنا أعطيناك الكوثر. الله الله الله. نعم. چند سالتونه؟ إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. شما چند سالگی حافظ شدی؟ قال تزرعون 7 سنين دابا. 7 سالگی حافظ شدی؟ بله. خب چقدر طول کشیده تا حافظ شدی؟ ثم يأتي من بعد ذلك عام. الله. 1 ساله؟ ماشاءالله. صبر کن من بپرسم. روزی چند ساعت وقت میذاشتی واسه حفظ؟ ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم. 3 الی 4 ساعت. کی تشویقت کرد تو این؟ رب اغفر لي ولوالدي. اصلا کوثر خانم، پدر مادرشون غیر از حفظ چیزی دیگه این بلدی؟ وعلمناه صنعة لبوس لكم. خیاطی. ماشاءالله. بله. کدوم قاری رو دوست داری گوش کنی بشنوی؟ اسمه أحمد. الله. اسمه احمد. بابا بزرگمونم خب برنامه رو تموم کنیم دیگه. لحظه. برنامه تموم شد. خب سلامت. یه لحظه. من حسنینم. حامد جان. یه بارم تعریف کردم. آقا من کجایی که من حسنینم تو خونه به من میگن احمد. اینه. بعدش هم من بعدی اسمه احمد. صبر کن. تا امروز من قبله بودم. من پدر بزرگم دیگه. خب آره. حالا امروز شدم من بعده. نه. آقا دوست داره تلاوت این حلش جوریه. کدوم شهر زندگی میکنی؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولی شانس آوردی قم زندگی کرد. یه تهران زندگی کرد چی میگفت؟ باید میگفتش که یا ایها المزمل قم. نعم یعنی قم زندگی میکنه. سؤال في المستقبل. یعنی آینده. يعني ماذا ترجين أو من الله تطلبين من الله؟ ما هو آرزوت میگه چیه؟ لحظة كوثر. آرزوت چیه؟ بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. الله ما شاء الله ما شاء الله. قرآن بخونه و قرآن بیاموزه. حالا من یه چیزی بپرسم رسالت جان. صادقانه بگو کدوم میزبان رو بیشتر دوست داری؟ قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين. آفرین. بس. یکی دیگه هم هست. نه بس. هستش بس. اصلا بس. خلاص. التائبون العابدون الحامدون السائحون. كوثر أنا ماذا؟ كوثر رضوان ماذا؟ ببین این حامد اون حسنیین ولی و رضوان من الله اکبر. یه جوری گفت هستن رضوان من الله اکبر. نه شاید دوست نداشته باشه. ولی قاسمیان تو قرآن نداره. و قاسمهما انی لکم. خب حالا چرا این دوتا رو گفتی؟
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. احسن. سب کن چه ربطی به این دوتا حالا داشت؟ عمل صالح و اینا رو که ما نمیدونیم از این دو بزرگ. نه این که به من میخوره. خدا بگم ولی دوستشون داره دیگه. خب نماز خوندنش دیگه از موقعی که با رسالت میشینیم داستان زندگیمون این شد. حالا پس معلوم شد مهمون ما کوثر خانوم، کوثر آسم آبادی، حافظ کل قرآن، اونم با این تسلط. حالا تو این سن و سال کوثر چجوری درس میدی؟ چیکار قرآنای خونمون همش اینجوری باشه ایشالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. خب ابتدای صفحه بعدیش چیه؟ وإما تعرضن ذلك مما أوهى قل كونوا حجارة وما منعنا وإذا مسكم الضر. آقا من دوست دارم این قرآن رو تو حرم ابوالفضل ببینم ولی نمیخوام از دخترم بگیرم. یعنی خودش هم باید ببره. خودش باید بیاد. پدرش باید بیاد. دعوت میکنم از ایشون. مادرش باید بیاد. مادرش بیاد. باید بیاد. انشالله. کوثر چند تا خواهر برادری؟ نه همه رو نگو دیگه. چند تا خواهر برادری؟ الاحسان بالاتمام حبیبی. نعم باش. یه برادر. کلا یه برادر. یه برادر چشم. مادر 4 نفر. 3 سالشه. ای جانم کربلا رفتین تا حالا؟ یه بار رفتم. یه خاطره خیلی خوبی هم دارم. تعریف بکنم؟ بگو عزیزم بگو. إن تقرأ قرآنا كوثر فلها في الآخرة الكوثر إن حفظت قرآنا كوثر فلها في الآخرة الكوثر تشرب من كف المختار والرفرف في الجنة أخضر فلها في الآخرة الكوثر. ما شاء الله ما شاء الله. وقتی که کوثر رو دیدم یادم افتاد که اینو بگم به شما و به همه مردم. داشتن فرزندان اینچنینی و ثابت قدم بودنشون تو مسیر قرآن و اهل بیت شاید یکی از بالاترین نعماتی باشه که خدا به ماها عنایت میکنه و از خدا بخوایم به هممون، به جوونامون فرزندان صالح و سالم عنایت بکنه.